سلام و خوش اومدید به این گشت و گذار سریع توی مالزی. امروز میخوایم با استفاده از این راهنمای سفر، دیدنی‌های مالزی، سفری از شهر تا طبیعت، مهمترین جاذبه‌هاشو با هم مرور کنیم. سلام. آره، هدف اینه که ببینیم چطور این کشور تونسته مدرنیته و طبیعت بکر و فرهنگ‌های مختلف رو کنار هم بیاره. دقیقاً. پس بیایید از پایتخت شروع کنیم، کوالالامپور. اولین چیزی که نمیشه نادیده گرفت، برجای دوقلوی پتروناسه. آره، کاملا نماد مالزی مدرنه، 88 طبقه است و شبا واقعا منظرش فوق‌العاده است. نزدیکش هم برج مخابراتی KL هست که اونم نمای پانورامای خیلی خوبی از شهر میده. و البته خیابون بوکیت بینتانگ. آها، بوکیت بینتانگ، مرکز خرید و رستوران و اون حال و هوای شبونه و غذاهای خیابانی. همینطوره. و جالبه که خیلی نزدیک به همین، یعنی اوج مدرنیته، میتونید یهو برید توی فضای کاملا معنوی و سنتی، توی غارهای باتو. غارهای باتو، آره، نزدیک کوالالامپوره، درسته؟ بله، دقیقاً. یه مجموعه معبد هندویی خیلی شگفت‌انگیزه تو دل صخره‌های آهکی. اون مجسمه طلایی بزرگ خدای مورگانه هم دم ورودیشه. بیش از 40 متر ارتفاع داره. وای. خیلی تاثیرگذاره. البته واسه رسیدن به خود معبد اصلی باید حدود 270 تا پله رو رفته بالا. 270 پله، پس یه آمادگی جسمانی هم میخواد دیگه. آره، ولی خود این بالا رفتن هم بخشی از تجربه است. یه جورایی هم معنویه هم بصری. میگن یکی از بزرگترین زیارتگاه‌های هندوها خارج از هنده. جالبه. از هیجان شهری و این فضای معنوی که بگذریم، شاید شما دنبال یکم آرامش ساحلی باشید. اینجا لنکاوی میاد وسط. لنکاوی، جزیره آرامش. آره، با اون سواحل شنی سفید، آبای فیروزه‌ای، جنگلای انبوهش، تلکابینش رو حتما باید تجربه کرد. که میبره بالای اون پل هوایی معروف، اسکای بریج. دقیقاً. راه رفتن روی اون پل معلق با اون منظره زیر پات واقعا نفسگیره. شبها هم بازارهای شبانش خیلی زنده است، پر از غذاهای محلی و صنایع دستی. آره، و لنکاوی فقط طبیعت نیستا. جالبه که یه منطقه آزاد تجاری هم هست و یه ژئوپارک جهانی یونسکو هم شناخته میشه. عجب، ترکیب جالبی از طبیعت و اقتصاد پس. دقیقاً. ولی اگه از گرما و رطوبت فراری هستید و یه هوای خنک‌تر میخواید، باید برید ارتفاعات کامرون، مرکز مالزیه. آها، کامرون هایلندز. شنیدم خیلی سرسبزه. همینطوره. به خاطر مزارع وسیع چایش خیلی معروفه. مثلا مزرعه BOH که خیلی بزرگه. قدم زدن تو مزارع، چای تازه خوردن یا حتی توت فرنگی چیدن یه حس و حال دیگه‌ای داره. خیلی آروم و کوهستانیه. چه تضاد جالبی با لنکاوی. حالا بریم سراغ یه جزیره دیگه که بیشتر به فرهنگ و هنر و مخصوصاً غذاش معروفه. پننگ. آره، پننگ، و مرکز اون جورج تاون که میراث جهانی یونسکو هم هست. به خاطر اون معماری خاصش، ترکیبی از استعماری و آسیایی. و اون نقاشی‌های خیابانی معروفش خیلی خلاقانه است، انگار بخشی از خود ساختمونا شدن. دقیقاً. ولی میرسیم به اصل مطلب پننگ، غذا. آره، دیگه پننگ یعنی غذا. بهش میگن پایتخت غذای مالزی. غذایی مثل ناسیکندر یا میگورنگ رو حتما باید اونجا امتحان کرد. اون فودکورتاش واقعا وسوسه انگیزه. دقیقاً. و این تنوع غذایی پنانگ خودش نشون دهنده همون ترکیب فرهنگی مالزیه. حالا که صحبت از تاریخ و فرهنگ شد، نمیشه از ملاکا نگفت. آها، شهر تاریخی ملاکا. آره، جنوب کوالالامپوره. زمانی یه بندر تجاری خیلی مهم بوده و تأثیر فرهنگ‌های مختلف، یعنی پرتغالی، هلندی، بریتانیایی، چینی، مالایی رو قشنگ میشه تو معماریش دید. اون ساختمونای قرمزش خیلی معروفه، نه؟ آره، اطراف میدان هلندی و خیابون جانکر استریت با اون سنگ فرشاش. شبا که بازار شبانش راه میفته خیلی دیدنیه. قایق سواری تو رودخونش هم مخصوصا شبا با نورپردازی قشنگه. از شهر و تاریخ و فرهنگ که گفتیم، مالزی روی دیگه هم داره واسه اونایی که دنبال طبیعت بکر و ماجراجویی هستن. آره، مالزی شرقی، یعنی ساراواک و صباح تو جزیره بورنیو. اونجا دیگه دنیای جنگلای بارونیه، حیات وحش خاص مثل اورانگوتان‌ها، کوهنوردی تو پارک ملی کینابولو.
قایق سواری تو رودخونه‌هاش، آشنایی با فرهنگ قبایل بومی، تجربهش کاملاً با مالزی شبه جزیره‌ای فرق داره. کاملاً. و خب همونطور که به پننگ اشاره کردیم، کلاً سفر به مالزی بدون امتحان کردن غذاهاش کامل نمیشه. این ترکیبی که از طعم‌های مالایی، چینی، هندی، حتی تایلندی و اندونزیایی درست شده. بی‌نظیره واقعاً. بازارهای شبانه بهترین جا واسه تست کردن این تنوعه. ناسی لماک رو باید حتما خورد. برنج با شیر نارگیل و اون مخلفاتش. آره، یا اون روتی چانایی که با سس کاری میدن. دقیقاً. ساتای هم که کباب‌های کوچیک مرغ و گوشت با سس بادوم زمینی و واسه دسر هم چندول، اون یخ تراشیده با شیر نارگیلو. آره، خیلی خنک و خوبتون گرما. پس میبینید که مالزی واقعاً یه مجموعه کامله از تضادها و تنوع. از اون آسمون خراش‌های کالالامپور بگیر تا آرامش جزیره‌ها، خنکی کوهستان‌های چای، تاریخ ملک‌ها و پننگ، طبیعت بکر بورنئو. همه اینا کنار هم. آره، با یه فرهنگ چند لایه و غذاهایی که واقعاً فراموش نمیشن. یعنی برای هر سلیقه‌ای، از اونی که عاشق طبیعت تا اونی که دنبال خرید و تاریخ، یه چیزی داره. این گشت کوتاه ما هم فقط یه اشاره‌ای بود به این همه جذابیت. و حالا یه سوال برای شما که همراه ما بودید. به نظرتون این همزیستی بین مدرنیته خیره کننده، سنت‌های فرهنگی ریشه‌دار و این طبیعت غنی چطور میتونه تجربه شخصی شما را از مالزی شکل بده؟ یعنی کدوم یکی از این جنبه‌ها، هیجان شهری، آرامش جزیره، خنکای کوهستان یا اون عمق تاریخی و فرهنگی بیشتر شما رو به خودش جذب میکنه و به کشف بیشتر دعوت میکنه؟